خب امروز پوینتر خواندیم. زیست گفتیم پوینتر یک سپیشل وریبل است که به خاطر هولد کردن ادرس یک وریبل دیگه استفاده نشه. یک فایل ما کریت میکنیم include شاید خورد است نه؟ بلاس خب include stdio.h main function create میکنیم return 0 یک variable create کردیم منام مارک سایز مارکس مساوی قرار میتیم به 90. اگر ما این رو بخوایم پرینت کنیم سیمپلی از طریق پرینتف نوشته میکنیم %d هر چیزی که مارکس است رو بر ما پرینت کنیم. یک سیمپل است رایت این رو کار کنیم. این حالا چیزی که در قیمت مارکس است 90 برای ما چی کرد؟ پرینت. این حالا اگر بخوایم که آدرس از مارکس رو پرینت کنیم نوشته میکنیم پرینتف %d address of marks. address of marks append میکنه سعی کنیم 63 56 748 این آدرس مارکس و پوینتر یک سپیشل وریبل است که این آدرس چی میکنه؟ هولد میکنه. به این خاطر ما شما وریبل دیگه دیکلار میکنیم انتیجر بعد بشورش علامه چی را بدیم؟ ستار. مثلا قیمت شده بدیم A نام شده بدیم A مساوی میشه مثل که ما رو مساوی به 90 قرار دادیم این را به این شکل قیمت داده نمیتونیم. باید نوشته کنیم address of کدام وریبل؟ مارکس. این اگه بخوایم که چیزی که قیمت A است بر ما پرینت کنم سیمپل اگر این بگیرم قیمت ای چند است؟ آدرس مارکس است نه؟ ما گفتم که این دو پرینتر باید دویش یک ویلو رو بر من نشان بده. صحیح؟ به خاطر اینکه دیگه آدرس مارکس رو پرینت کردیم و دیگه قیمت ای رو پرینت کردیم در حالی که ما نوشته کردیم که ای مساوی میشه با آدرس مارکس. ببینیم که اردوش سیم ویلو رو پرینت میکنه یا نه. ببینم 63 56 744 اردوش چی است؟ سیم است. یکی از طریق پوینتر و یکی از طریق آدرس تایپ. و اگر ما بخوایم که ولیو یک چیزی را خواندیم %d ما گفتیم ستار هدف چی است؟ ولیو یک آدرس یعنی دینی آدرس کدام قیمتی که شده بر ما پرینت کن اینی آدرس باید یک چیز بر ما پرینت کنه. مارکس هم ولیو پرینت میکنه و ای یک آدرس داره که آدرس مارکس است و قیمت به این آدرس چی است؟ 90 است. صحیح؟ یا دو پرینتف و پرینتف آدرس باید یک ولیو رو بر ما پرینت کنه 90 یکی از طریق مارکس و یکی از طریق ای که نوشته کردیم ستار ای و اینجا یکی نوشته کردیم آدرس آف مارکس و یکی از طریق قیمت ای پرینت شد. صحیح؟ این بود پوینتر فقط وظیفه‌اش نمی است که به خاطر هولد کردن ادرس یک وریبل استفاده میشه. کدام سوال دارین؟ ببخشید مثلا این چرا داریم؟ چرا؟ سلاش این نیو لاین مثل بریک واره ما گفتیم که ببینم قیمت ما در نیو لاین آمده ساکن بعد از 90 لاین نام اگر ما نیو لاین نداشته باشیم ببین یعنی نیو لاین اگر نداشته باشیم 90 یک لاین آمده صحیح؟ استاد هم جایی که استاره یا میستار استفاده میشه در کجا زیادتر مهم است استفاده شود؟ هر جایی که ما پوینتر ضرورت داشته باشیم استار استفاده